مولانا، این دوست عزیز و مهربان و خردمند و دانا در قالب شعری بسیار ارزشمند آدرس‌هایی رو به همه انسان‌ها داده تا نجات رو همه تجربه کنن. درود و احترام استاد آزاد. خیلی ممنون و خیر مقدم بهتون میگم که در جمع ما هستید و سپاسگزارم از شما. در مثنوی معنوی دفتر اول قسمت دوم داستانی در مورد عاشق شدن پادشاه و یک کنیز. میخواستم در مورد این شعر و این داستان برامون یه مقدار توضیح بدید و اسرارش رو برای ما بشکافید. به نام عشق که سخن اول اوست و پایان هم اوست. من هم از شما سپاسگزارم از اینکه دعوتم کردید و در کنار شما دوستان خوبم هستم. لطف میکنید چند بیتی از این شعر رو برای من بخونید که ببینم شعرش چی هست و چی گفته. بله حتما. بشنوید ای دوستان این داستان، خود حقیقت نقد حال ماست آن. بود پادشاهی در زمانی پیش از این، ملک دنیا بودش و هم ملک دین. بسیار خوب. این که جلال الدین محمد بلخی معروف به مولانا، این دوست عزیز و مهربان و خردمند و دانا در قالب شعری بسیار ارزشمند آدرس‌هایی رو به همه انسان‌ها داده تا نجات رو همه تجربه کنن. این که اجازه میدید من به نام کودکی خودش همون محمد خطابش بکنم. جلال الدین محمد اومده اشاره کرده بشنوید. این موضوع خیلی مسئله بسیار بسیار مهمیه. کلمه بشنوید، چون میتونست در شعر از گوش کنید استفاده کنه، میتونست استفاده کنه و شعرشو آغاز کنه، اما در شعر قبلی هم که صحبت کردم بشنو از نی، اینجا هم میگه بشنوید. اینجا جمع میبنده و این جمع او داره به کی اشاره میکنه. ببینید محمد جلال الدین یک انسانی نبود که متعلق به یک سری گروه یا افرادی باشه. اگر چنین چیزی به شما گفته شده یا از جایی شنیدید، بدونید جلال الدین محمد بلخی معروف به مولانا متعلق به تمام بشریته. او نه یک هنرمند بود، نه یک نویسنده، نه یک شاعر، نه یک گوینده، نه یک مبلغ. او آدرس هایی رو که یافته بود و بهش رسیده بود و در قالب کلمات و جملات به صورت حالا شعر یا به صورت دیگه بیان کرده. بشنوید عامه انسانها رو میگه. وقتی که شما در یک نقطه ای از رشد، شعور و آگاهی قرار میگیری، ما براش اسم میذاریم، میگیم جهان شعور و خرد. بسیار خوب. پس از این به بعد چنانچه صحبت من بود جهان شعور و خرد، دارم از جهانی صحبت میکنم که جلال الدین محمد توی اون دنیا، توی اون جهان داره با شما این شعر رو گفتگو میکنه. بشنوید ای دوستان این داستان. دوستان در جهان شعور و خرد همه به همدیگه خطابشون دوست هست.
چرا دوست؟ چون توی کلمه دوستی اتحاد و همدلی وجود داره. باری که در دوستی وجود داره اتحاد و همدلی هست. پس وقتی که از کلمه دوستان استفاده میکنه، میخواد محمد جلال الدین مولانا مستقیما به تمام انسانها یک آدرس بده و اون اینه: اگر میتونید با خودتون در ابتدا همدل و متحد بشید، بشنوید. اینکه یه عزیزی به من گفت جلال الدین محمد بلخی معروف به مولانا برای یک سری خواص و شاگردانش درس میداد. خب ما هم شاگرداشیم دیگه. قرار نیستش که او به 10 نفر بگه و 10 نفر هرچی دلشون خواست تفسیر کنن و به بقیه بشریت بگن. نه، آدرس صحیح و ساده‌ای داده. بشنوید. این ای دوستان، این داستان. کلمه داستان رو به کار برده به خاطر این که داره در مورد یک حقیقت میخواد صحبت کنه، نگفته قصه. داره در مورد حقیقت صحبت میکنه. قطع به یقین هر جایی که ما از کلمه داستان استفاده میکنیم یعنی پایه و اساس یا ریشه ای از حقیقت درش وجود داره، یعنی واقعیه. بعد جلال الدین محمد اصلا فرصت اینو نداشته که بشینه برای ما قصه تعریف کنه. یعنی بشینه بگه که من یک انسانی هستم که اثری دارم و میتونم به یک جایی وصلم و چون به یک جایی وصلم میتونم برای خودم قصه سرایی کنم تا شما رو راهنمایی کنم. نه، چنین ماجرایی نیست. داره در مورد یک جهان صحبت میکنه، جهان شعور و خرد. بشنوید ای دوستان این داستان. درباره جهان شعور و خرد میخوام صحبت کنم. بشنوید. مصرع بعدی: خود حقیقت نقد حال ماست. مشخصا همینه. یعنی مصرع بعدی همون مصرع اول رو داره تعریف کنه. خود حقیقت نقد حال ماست آن. نیومده خودشو مؤدبانه معرفی کنه، بگه مثلا منو بگه ما. وقتی میگه ما داره در مورد یک گروه صحبت میکنه و اون گروه کسی بیرون از خودش نیست. داره از جهان شعور و خرد میگه. نقد حال ماست آن. میگه اونهایی که وارد جهان شعور و خرد میشون، نقد حالشون حقیقتش این شکلیه. خب چگونه میشه وارد جهان شعور و خرد شد؟ بشنوید دیگه. بشنوید چگونه میشه وارد جهان شعور و خرد شد. پس اینجا فلسفه آموزشی داره جلال الدین محمد مولانا. اومده درباره یک موضوع کاملا آموزشی، مثل یک کارگاه، یه داستانی رو نقل میکنه که مسیر رسیدن انسانهایی است که تمایل دارن زندگی بدون درد، زندگی در آرامش، زندگی در سلامتی، زندگی در روابط درست، زندگی در اقتصاد درست، زندگی در یادگیری رو تجربه کنن. یه زندگی بدون ترس، یه زندگی بدون درد، کاملا مشخص اومده هدف گذاری کرده توی این کارگاهش. وقتی میگه از حقیقت میخوام بگم، یعنی چیزی که وجود داشته توسط افرادی که میگه ماست، توسط افرادی تجربه شده.
و داره نقد حالشونو میکنه. یعنی میگه این آدمایی که وارد جهان شعور و خرد شدن، نقد حالشون این شکلیه. حقیقت در دنیایی که شما دارید درش زندگی میکنید چی تعریف میشه؟ و ببینید جلال الدین محمد مولانا چی تعریف میکنه. بفرما. بود شاهی در زمانی پیش از این، ملک دنیا بودش و هم ملک دین. بود شاهی در زمانی پیش از این. در زمانی پیش از این. زمانو کی میدونه چیه؟ بود شاهی در زمانی پیش از این. زمان چیه؟ پادشاه کیه؟ به کی میگن پادشاه؟ اینها شفاف بشه. آیا کسی که قدرت داره اسمش پادشاهه؟ پادشاه به همه شماها میگن، به همه انسانها همون نقل دوستانه. بشنوید ای دوستان، این دوستان در گذشته‌ای یکیشون ما کشیدیم بیرون، پادشاهی بود برای خودش. پادشاه یعنی چی؟ یعنی صاحبی بود، صاحب جسمش بود، صاحب روحش بود. یعنی چی صاحب جسمش بود؟ همه صاحب جسمشونن. معنی این که صاحب جسمش بود یعنی این که جسمش در اختیار ترس نبود. یعنی جسمش در اختیار نیروی به نام فا که براتون توضیح دادم نبود، تحت کنترل نبود. جسمش در اختیار خودش بود، صاحب خودش بود. این پادشاهه. این کسی که تونسته روی خودش کار بکنه، چه خانوم باشه چه آقا باشه فرقی نمیکنه. این مبحثی که جلال الدین محمد داره میگه جنسیت توش نداره. چه خانوم باشی چه آقا باشی میتونی پادشاه وجود خودت باشی. صاحب خودت باش، در وجود خودت پادشاهی کن و برای خودت هر آنچه که میخوایی بخواه، چون تو پادشاه ملک خودت هستی. بود ملک دنیا بودش و هم ملک دین. اون مصرع قبلیشو برام بخون. بود شاهی در زمانی پیش از این. بود شاهی در زمانی پیش از این. این موضوع زمان خیلی مهمه و اینکه پیش از این معنیش یعنی چی. ما باید چیزی رو که دربارش صحبت میکنیم باید درک شعوری هم ازش داشته باشیم. زمان منظور زمان گذشته یعنی قبل از محمد جلال الدین مولانا این پادشاه بوده. وقتی میگه پیش از این یه خودش یک زمانه. پیش از اکنون زمان گذشته نیست که مال یک زمانی بسیار دور باشه. داره در مورد همین اکنونی صحبت میکنه که براش داستانی رو آماده کرده. این شروع آغاز درک شعور و خرده. یعنی تو چنانچه میخواد وارد وادی شعور و خرد خودت بشی کار پیچیده‌ای نمیخواد بکنی. اول پادشاه خودت باش، دوم در جستجوی زمان اکنون خودت باش. این همون مفهومیه که میخواد آدرسشو بده. در زمانی پیش از این.
ملک دنیا بودش و هم ملک دین. ملک یعنی مالک بودن، دنیا یعنی جسمشو داشته، دین یعنی وجود خودشو داشته. یعنی یک انسانی که هم جسم خودش در اختیار خودش بوده، هم وجود درونی خودش با خودش متحد بوده. یک اتحادی بین خودش، خدای خودش و تمام وجود خودش. پادشاهه، کسی که میتونه زمان گذشته، حال و آینده رو ادراک بکنه، میتونه ادراک بکنه، میتونه درک بکنه. نمیگم کرده این پادشاه، قطعا نرسیده و الا از مقام پادشاهی بالاتر میرفت. پادشاه زمین خودشه، یعنی جسم خودش. پس شروع داستان پادشاه و کنیزک سرآغازش با معرفی انسانی هستش که زندگی بدون ترس رو تونسته تجربه کنه، مفاهیم زمان رو تونسته درک بکنه. او تونسته بر جسم خودش و بر خرد خودش آگاه بشه و بتونه یک اتحاد و همدلی در وجود خودش داشته باشه. دوست دارم که درباره این حکایت و داستان لحظه به لحظه شو براتون تعریف بکنم که چه اتفاقی برای حالا این پادشاه و کنیزک افتاد، چه شد، چه بر سر اونها اومد. و جلال الدین محمد بلخی مولانا میخواسته با این داستان چه آدرسی رو به ما بده و میخواسته به همه ما بگه مسیر شعور و خرد و جهانی که ما برای اون روی زمین اومدیم تا بتونیم به وسیله جسم درکش کنیم چه شکلی بوده. خودش این آدرس رو رفته. آیا این آدرس رو ما هم میتونیم بریم؟ اومده چه کار کرده؟ برای اینکه ما بتونیم این آدرس رو بریم به زبان بسیار بسیار ساده در قالب یک داستان حکایت تعریف کرده. من در قسمت‌های بعدی و جلسات بعدی قسمت شد که کنار هم دیگه بودیم، من ادامه این داستان رو براتون تعریف میکنم و مو به مو میشکافم و تمام کدگذاری هایی که داخل اون کلمات قرار داده جلال الدین محمد بلخی مولانا برای این که یک آدرس درستی برای رسیدن به جهان شعور و خرد به دست همه زمانها برسه رو آشکارسازی میکنم. موفق و شاد و سربلند و پیروز باشید. روزگارتون خوش همراه با لبخند. سپاسگزارم استاد از شما. ممنون. خواهش میکنم.